سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدم با یه داستان کوتاه. خب بچه ها، میخوام بخش داستانهای کوتاه رو هم به کانال اضافه کنم و الان میخوام روند کلی داستانها رو بهتون بگم. مرحله اول خوندن داستان با سرعت پایین هستش و مرحله دوم خوندن همون داستان با سرعت بالاتر هست و در مرحله سوم کلمه های جدید و سخت رو براتون معنی میکنم. بریم که داستان امروز رو شروع کنیم. این داستان عاقبت ترس از مرگ. در روزگاران قدیم دو همسایه بودند که همیشه با هم دعوا داشتند. یک روز با هم قرار گذاشتند که هر کدام دارویی بسازد و به دیگری بدهد تا یکی بمیرد و دیگری که میماند حداقل در آسایش زندگی کند. برای همین سکه‌ای به هوا انداختند و شیر و خط کردند که کدام یکی اول سم را بخورد. قرعه به نام همسایه دوم افتاد. پس همسایه اول به بازار رفت و از عطاری قوی ترین سمی که داشت را خرید و به همسایه‌اش داد تا بخورد. همسایه دوم سم را سر کشید و به خانه‌اش رفت. قبلاً به خدمتکارانش گفته بود حوض را برایش از آب گرم پر کنند و یک ظرف دوغ پرنمک هم آماده بگذارند کنار حوض. او همین که به خانه رسید ظرف بزرگ دوغ را سر کشید و وارد حوض شد. کمی دست و پا زد و شنا کرد و هرچه خورده بود را برگرداند. پس از آنکه معده‌اش تخلیه و تمیز شد به اتاقش رفت و تخت خوابید. صبح روز بعد سالم بیدار شد و به سراغ همسایه‌اش رفت و گفت من جان سالم به در بردم. حالا نوبت من است که سمی بسازم و طبق قرار تو آن را بخوری. او به بازار رفت و نمد بزرگی خرید و به خانه برد. خدمتکارانش را هم صدا کرد و به آنها گفت که از حالا فقط کارتان این است که از صبح تا غروب این نمد را با چوب بکوبید. همسایه اول هر روز میشنید که مرد همسایه در تدارک تهیه سم است. از صبح تا شب مواد سم را میکوبد. با هر ضربه و هر صدا که میشنید نگرانی و ترسش بیشتر میشد و پیش خود به سم مهلکی که داشتند برایش تهیه می کردند فکر می کرد.
کم کم نگرانی و ترس همه وجودش را گرفت و آسایشی برایش نماند. شبها ترس خواب از چشمانش ربوده بود و روزها با هر صدایی که از خانه همسایه میشنید دلهره‌اش بیشتر میشد و تشویش سراسر وجودش را میگرفت. هر چوبی که بر نمد کوبیده میشد برای او ضربه‌ای بود که در نظرش سم را مهلک‌تر می‌کرد. روز سوم خبر رسید که او مرده است. او قبل از اینکه سمی بخورد از ترس مرده بود. عاقبت ترس از مرگ. در روزگاران قدیم دو همسایه بودند که همیشه با هم دعوا داشتند. یک روز با هم قرار گذاشتند که هر کدام دارویی بسازد و به دیگری بدهد تا یکی بمیرد و دیگری که میماند حداقل در آسایش زندگی کند. برای همین سکه‌ای به هوا انداختند و شیر و خط کردند که کدام یکی اول سم را بخورد. قرعه به نام همسایه دوم افتاد. پس همسایه اول به بازار رفت و از عطاری قوی ترین سمی که داشت را خرید و به همسایه‌اش داد تا بخورد. همسایه دوم سم را سر کشید و به خانه اش رفت. قبلا به خدمتکارانش گفته بود حوض را برایش از آب گرم پر کنند و یک ظرف دوغ پرنمک هم آماده بگذارند کنار حوض. او همین که به خانه رسید ظرف بزرگ دوغ را سر کشید و وارد حوض شد. کمی دست و پا زد و شنا کرد و هرچه خورده بود را برگرداند و پس از آنکه معده اش تخلیه و تمیز شد به اتاق رفت و تخت خوابید. صبح روز بعد سالم بیدار شد و به سراغ همسایه اش رفت و گفت من جان سالم به در بردم. حالا نوبت من است که سمی بسازم و طبق قرار تو آن را بخوری. او به بازار رفت و نمد بزرگی خرید و به خانه برد. خدمتکارانش را هم صدا کرد و به آنها گفت که از حالا فقط کارتان این است که از صبح تا غروب این نمد را با چوب بکوبید. همسایه اول هر روز میشنید که مرد همسایه در تدارک تهیه سم است. از صبح تا شب مواد را میکوبد. با هر ضربه و هر صدا که میشنید نگرانی و ترسش بیشتر میشد و پیش خود به سم مهلکی که داشتن برایش تهیه میکردن فکر میکرد. کم کم نگرانی و ترسش همه وجودش را گرفت و آسایشی برایش نماند. شبها ترس خواب از چشمانش ربوده بود و روزها با هر صدایی که از خانه همسایه میشنید دلهره‌اش بیشتر میشد و تشویش سراسر وجودش را میگرفت. هر چوبی که بر نمد کوبیده میشد برای او ضربه‌ای بود که در نظرش سم را مهلک‌تر میکرد. روز سوم خبر رسید که او مرده است. او قبل از اینکه سمی بخورد از ترس مرده بود. حالا نوبت معنی کردن کلمات و عبارات جدیده. دعوا داشتن با کسی. To fight with someone. با هم قرار گذاشتن. To agree with each other. Note that in this story, قرار گذاشتن means to agree with each other. Another common meaning is to date with each other. دارو medicine. حداقل at least. آسایش comfort. سکه‌ای a coin. شیر و خط کردن or شیر یا خط انداختن. To toss up a coin
or to flip a coin. Head is شیر and tail is خط. سم poison. قرعه به نام کسی افتادن. Fail to someone. It becomes someone's responsibility, duty, or opportunity. قوی ترین. The strongest. عطاری. Pharmacology. A shop that contains different herbs and medicines. سر کشیدن. To drink off. To drink in a short period. خدمتکاران. Servants. حوض. Pond. دوغ. دوغ is a chilled, fizzy, and savory yogurt-based drink that is popular in Iran and can easily be called the national drink. دست و پا زدن. To paddle. برگرداندن. To vomit. In this story, it means to vomit. Other common meaning is to return or to bring back. تخت خوابیدن. To sleep very good. To fall asleep like a baby with no worries. نوبت من. My turn. نمد. Felt. A kind of cloth made by rolling and pressing wool or another suitable textile. از حالا. From now on. چوب. Wood. Stick. کوبیدن. To beat. تدارک. Preparation. نگرانی. Worry. دلهره. Anxiety. ترس. Fear. سم مهلک. Deadly poison. مهلک means deadly. کم کم. Gradually. ربودن. To rob. تشویش. Anxiety, worry, no. خبر رسیدن. To announce. To report. هدف از این داستان‌ها اینه که مهارت روحانیمون رو هم تقویت کنیم. علاوه بر فارسی گفتاری و محاوره‌ای که باید یاد بگیریم تا بهتر و راحت‌تر با مردم ارتباط برقرار کنیم، باید بتونیم فارسی نوشتاری رو هم به راحتی بخونیم و بفهمیم. حتما توی کامنت ها برام بنویسین که نظرتون چیه و چی یاد گرفتین. چند تا سوال درک مطلبی هم براتون طرح کردم که آخر ویدیو میتونید اونا رو هم ببینید و بهشون جواب بدین. یادتون نره که ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنید. دوستتون دارم. خداحافظ.